طرح نقب استقلال الترناتیوی راهی مشکل‌گذاری عقبه انزال در مسیر دوشنبه خوجند پس از بازسازی کامل از جانب جمهوری اسلامی ایران در مراسم رسمی و وزارت نقلیات این کشور سپاریده شد. در این مراسم با حضور هیئت‌های از دو کشور از این طرح بهره برداری شده است. در ادامه دو طرف از این طرح بازدید و جزئیات فنی آن را از نزدیک بررسی کردند. ساخت و ساز و افتتاح این تونل 5 کیلومتری 9 سال پیش به دست مهندسان ایرانی و ترمیم اساسی آن در تابستان گذشته که به طور مشترک با همکاری متخصصان دو کشور صورت گرفت، کمک زیرساختی مهم در اقتصاد تاجیکستان و منطقه آسیای مرکزی است. پیش از ساخت این تونل عقبه مشکل‌گذاری انزاب هر سال نزدیک به 6 ماه به دلیل برف و ترمه بسته میشد و ارتباط مردم شمال و جنوب دو طرف قطع میشد. یک راننده تاکسی که بین خوجند و دوشنبه مسافرکشی میکرد میگوید بعد به استفاده داده شدن تونل ها عبور را نزدیک به 3 ساعت کاهش یافته است. پیش از این میبایست قریب تمام روز باید برای رسیدن به مقصد حرکت میکردند.